سلام و درود، من امیرسالار هستم. خیلی خوشحالم که یک بار دیگه خدمت شما عزیزان هستم. در این سشن من قرار هست که به شما تکنیک پولگار رو به صورت کامل با جزئیات و بسیار بسیار موشکافانه آموزش بدم. تکنیک پولگار به واقع یکی از مهمترین تکنیک‌های گیتار فلامنکو هستش و خیلی از نوازندگان در سبک‌های دیگه اجرایی هم از این تکنیک بسیار استفاده می‌کنن. این تکنیک به واقع از ضربات مضراب مانند عود برداشته شده، همونطور که دست من در حالت در واقع مثل ضربات اون مضرابی که توی ساز عود دستشون میگیرن قرار میگیره رو وقتی میخوام بزنم. تکنیک پولگار رو من خاطرم است که اسکار هررو، یکی از بزرگترین اساتید گیتار فلامنکو، یک جای خونده بودم ازشون که گفته بودن که کسی که پولگار میزنه به واقع فلامنکو میزنه، حتی اگر تکنیک‌های دیگر هم نزنه. اینقدر این تکنیک اهمیت داره و اون صدای با اصالت موسیقی فلامنکو رو در واقع این تکنیک کاملا به گوش شما عزیزان میرسونه. خب من اولین نکته که میخوام بگم در مورد تکنیک پولگار این هست که از چه کلوکاسیونی استفاده بکنید. خاطرتون باشه در ویدیوی قبلی که لینکش رو در اختیارتون قرار میدم و میتونید برید ببینید، من در مورد طرز نشستن دست در دو حالت و دو کلوکاسیون صحبت کردم. کلوکاسیون اول مربوط به یک سری از تکنیک‌ها بود، کلوکاسیون دوم مربوط به یک سری از تکنیک‌ها بود. ما در واقع اومدیم دیواید کردیم، به تقسیم کردیم تکنیک پیکادو، آرپش و ترمولو رو در یک کلوکاسیون و طرز قرار گرفتن دست و پلیسمنت و تکنیک‌های مثل پولگار اشاره و انواع راخوها رو در یک پلیسمنت یا کلوکاسیون یا طرز قرار گرفتن دست قرار دادیم. دقت بکنید این موشکافانه نگاه کردن به نوازندگی برای شما بسیار بسیار پر اهمیته و خیلی سرسری به نوع و اجراهات رو نگاه نکنید، چرا که بعداً دچار مشکلات بزرگ میشید و ممکنه که حتی ناامید بشید، چون نمیتونید به اون خواستگاهی که از اون تکنیک دارید برسید، لذا یک چیز بیفایده میبینید رو و بعداً هم ممکنه که از اون ساز مورد علاقتون کنار بکشید و ناامید بشید. لذا در همین ابتدای کار که تکنیک رو دارید یاد بگیرید بسیار بسیار اهمیت داره که در واقع درست بشینید، درست بزنید، درست تمرین بکنید و خوب به حرف و نکاتی که در واقع بزرگان موسیقی در اون زمینه ها گفتن دقت بکنید و در واقع به جانتون بگیرید این صحبت ها رو. لذا بسیار بسیار حائز اهمیت هستش. در مورد تکنیک پولگار بخوام بگم، از کلوکاسیونی استفاده میکنه که باز روی گیتار قرار میگیره، یعنی آپل البومو من اینجا قرار میدم، دیگه ساعدم یا البوم اینجا قرار نمیگیره، بازم راحت میزنم پایین. گفته بودم 3 قفل برای نگه داشتن گیتار وجود داره، قفل اول، قفل دوم و قفل سوم. در واقع قفلی که اینجا هست یا بازوی من به راحتی میاد روی در واقع این قسمت بالای گیتار قرار میگیره. دست چپمون فعلا کاری نداریم، تو این سشن اصلا راجع بهش صحبت نمی‌کنیم. خب دقت بکنید که پولگار رو من اینطور به دانش آموزانم درس میدم، میگم انگشت آی رو میذاری زیر سیم 1، اگر برعکس باشه به همین حالت برای دست چپ اتفاق میفته، فرقی نمی‌کنه. انگشت ام رو میذاری زیر آی، دقت بکنید به این حالت، و مچ رو عمود میکنی، یعنی مگه یه بار دارید بچرخم شما میبینید که مچ عموده و به این حالت دست قرار میگیره، بازو هم که روی گیتاره، یعنی سعی بکنید مچتون رو عین در واقع اون شاید مثال بزنم عقاب، من مثال همیشه عقاب میزنم، انگار عین عقاب میمونه این حالت دست. نگاه کنید اینجا رو، در واقع من عمود کردم کاملا پولگار رو به سیم ها. استاد بزرگ گیتار فلامنکو توماتیتو بسیار بسیار عمود میکنه، خیلی حتی یه جاهایی حتی زیادی هم شاید به نظر برسه که عمود کرده. آی زیر سیم 1، ام زیر آی، این دوتا بیرون، این دوتا انگشت X و انگشت A هم بیرون، مچم عمود، درسته؟ و ضربات کاملا قاطع میخوره. ببینید اینجا رو وقتی من میزنم ببینید اینجا رو. خب حالا اینجا نکته ای پیش میاد، آی زیر سیم 1، ام زیر آی، دوتا بیرون، مچ عمود، شست کاملا به مچ به سیم ها عموده. از روبرو که نگاه میکنید طبیعتا یه مقداری اینطور به نظر میرسه، ولی نوازنده مثلا در سبک فلامنکو باید حواسش به این باشه که بسیار بسیار این رو عمود نگه داره که بتونه اون لهجه و اون سونوریته خاص تکنیک پولگار رو برای اون بخشایی که داره اجرا میکنه، حالا فوک‌های موسیقایی هستش، همون فالست‌ها یا میان پرده‌های سازی یا هر ملودی شخصی که داره میزنه، بتونه اون لهجه رو برسونه و لذت بخش ساز بزنه، چون به واقع این از روی مضراب عود برداشته شده و
فقط منفک به موسیقی فلامنکو و گیتاریست های فلامنکو و گیتار فلامنکو نمیشه. لذا من اینو چند بار به شما میگم که تو ذهنتون بمونه. آی جسم 1، ام زیر آی، این دوتا بیرون، مچ عمود. درسته؟ به این حالت. بازو هم روی گیتاره. این حالت قرار نداره. این حالت برای کولوکاسیون تکنیک پیکادو هستش. این رو می‌بینید دقیقاً چجوری ترانسفرش میکنم. درسته؟ خب حالا ما دو روش پولگار زدن داریم. روش اول روش در واقع اولد استایل هستش. روش بعدی روش مدرن استایل هستش. در روش سنتی یا اولد استایل ما در واقع از ساعد نوازنده ها از ساعد میومدن ضربه میزنن. یعنی من به این حالت من خیلی روش به این حالت نمیزنم، ولی ببین به این حالت دقیقاً میزنم. مثلا یه فالستایو میزدم. اگه دقت بکنید من از این قسمت از دستم استفاده میکنم و ضربات رو میزنم. این روش اولد استایله. روش مدرن استایل که من استفاده نمیکنم، یعنی در واقع تارگت اصلی ما و هدف اصلی ما نیست. روش مدرن روشی است که در واقع شست از مفصل اصلی اتصالی به کف دست حرکت میکنه، یعنی از این قسمت حرکت میکنه و در واقع یک مقدار هم از ساعد نیرو میگیره. هر جایی که لازم باشه که سرعت بره بالا برای پولگار، در واقع میاد چیکار میکنه؟ میاد نیرو رو از ساعد میگیره. مثلا خیلی جاها شما ممکنه که بایستی سریعتر ضربه بزنید. ببین اینجا رو مثلا من دیگه اینجا دیگه ساعد رو بلند میکنم و ضربه میزنم، یعنی به این حالت. خب این هست. پس روشی که ما در واقع مورد نظر ما است روش مدرن هستش. خب روش مدرن آیزیس 1، ام زیر آی، دو تا بیرون، مچ عمود، نیرو از حرکت در واقع مفصلی خودش است به اضافه ساعد در واقع تامین میشه. شما برای زدنتون وقتی به ملودی های آهسته رو میزنید چه کار میکنید؟ در واقع میاد پولگار رو از مفصل اصلی حرکت میدید. ولی وقتی نیاز هست که سرعت بره بالا، ساعد رو در واقع اضافه میکنید بهش. نکته مهم این هستش که ضربات پولگار نباید فقط از ناخن باشه، نباید فقط از گوشت باشه. چرا؟ به این جهت که صدا اون سونوریته خاص موسیقایی در واقع خودش رو انتقال نمیده. مربوط به موسیقی فلامنکو دارم اینجا صحبت میکنم، چون که ضربات موسیقایی، ضرباتی که اون لهجه موسیقایی فلامنکو رو ایجاد میکنه و اون سونوریته رو ایجاد میکنه و اون تیست فلامنکو رو مزه فلامنکو رو ایجاد میکنه، گوشتی ناخونی هست. یعنی با تیپ آف یور فینگر، یعنی این قسمت بالایی گوشت شما، گوشت نوک انگشت شستتون به اضافه ناخن در واقع ضربات زده میشه و میبینید که خیلی ضربات برنده‌ای و در واقع ببینید من هم در واقع حسم این هست که با گوشت سر ناخنم میزنم، هم با خود ناخنم، چون صدا رو حالا من نمیخوام بگم مخملی، چون یه تعریف شاید درستی نباشه از این ضربات، ولی این صدای مخملی موسیقی فلامنکو کاملا در این نوع نگرش ضربه‌ای ایجاد میشه. خب پس مچ عمود از گوشت ناخن ضربه میزنم و مفصل اصلی اتصالی انگشت به کف دست حرکت میکنه به اضافه گرگوداری در واقع خود ساعد. دقت بکنید که پولگار هم میتونه ضربات تیراندو بزنه، یعنی بدون تکه، یا فری استراک بزنه، یعنی به این حالت بزنه ضرباتو. مثلا اینجا رو ببینید، من اینجا ببینید اینجا من یا میتونم بگم اگه بخوام تلفیقشون بکنم از تیراندو استفاده میکنم. درسته؟ میتونه تیراندو بزنه، ولی خود پولگار به ذاته بیشتر اوقات از ضربات آپویاندو یا تکه‌دار یا رست استراک استفاده میکنه. ضربات آپویاندو ضرباتی هستند که در واقع آپویاندو به عنوان یک تکنیک نباید در نظر گرفته بشه. آپویاندو ضربات رست استراک و تکه‌دار هستش. در واقع شما وقتی ضربه میزنی بسیار باید تکه میکنی، حالا چه با این تکنیک باشه چه با تکنیک پیکادو باشه، تفاوتی نمیکنه. پس آپویاندو ضربات رست استراک یا تکه‌دار هست، نه تکنیک جداگانه. در واقع ضربات بعدی ضربات تیراندو هست. ضربات تیراندو حالا میتونه با آی ام بخوره یا حتی با ای بخوره و در واقع میتونه با پولگار هم در واقع بخوره. ببینید من میخوام اینو اینجوری بزنم، به این حالت میذارم من اینو. ببینید دارم حالا جایی که میخوای موسیقی آرومتر بشه، صدای زنگ سیم ها کمتر بشه، طبعا شما از ضربات تیراندو برای پولگار هم میتونید استفاده بکنید. عرض کنم خدمتتون که مورد بعدی که در واقع میخوام در موردش صحبت بکنم این هست که ارور کورکشن ها هستش. در واقع این غلط های مصطلحی که وجود داره به این حالت هست که شما وقتی که پولگار رو بعضی از دوستان میگیرن دست به این حالت قرار میگیره. ببینید این باعث میشه که تکنیک بیاد تو حالت ضعف خودش.
خیلی مهمه به نظر من که در واقع آی و ام شما و این دست شما عقب‌تر از پولگارتون قرار بگیره، یعنی نه در راستای خودش، نه حتی جلوتر از خودش، چون کارایی تکنیک رو پایین میاره. حالا اگه یه نفر میتونه با سرعت بالا پولگار بزنه در این کلوکاسیون، نمیشه اون رو به عنوان یک استاندارد در نظر گرفت، ولی اونطوری که نوازندگان بزرگ این تکنیک رو اجرا می‌کردن در واقع به این حالت قرار داره. آیزیسمیک M0 این دو تا بیرون موج عمود، ضربات از مفصل اصلی و کمین ساعد، گوشتی ناخونی، به اضافه در واقع اینکه آی و ام من از پین جلو نمیزنه. این خیلی نکته پر اهمیتی هستش که باید بهش دقت بکنید و در واقع حالا من از یک زاویه دیگه فیلم رو مشاهده میکنید که من ضربات پولگار رو میزنم که ببینید به چه صورتی اجرا میشه. دست در این حالت قرار داره اگه دقت بکنید و حالا من اگر بخوام نکته دیگه رو در واقع اضافه بکنم، این هستش که شما باید یک سری تمرین‌ها رو انجام بدید که تکنیک پولگارتون بتونه کاملا خودش رو پیدا بکنه. مثلا اگه بخوام یه سری روی سیم 4 بزنم برم جلو، از گوشت و ناخن مثلا بزنم، نوت‌ها رو پشت سر هم دارم میزنم برم جلو، ببینید اینجا رو دوباره. حالا اگه جایی احتیاج داشته باشم مثلا من ضربات رو زودتر بزنم، این دوتا رو قفل میکنم پشت این قسمتم و سرعت بالا میره. مثلا من معمولا خودم برای تکنیک پولگار ایندیسه و پولگار اشاره کار صحبت میکنیم این کار انجام میدم، یعنی قفل میکنم. حالا راجع به این بعداً صحبت میکنم من. و دقت بکنید اینجا رو به این حالت خیلی دقت میکنم موج عمود باشه. نکته بعدی که میخوام به شما بگم، خب وقتی پولگار به سیم‌های پایین میرسه همین حالت رو حفظ میکنه. دقت بکنید من با لوس میزنم میام پایین خیلی آهسته. ببینید اینجا فقط حواسم هست که پولگار به صفحه گیتار نخوره. این خیلی اهمیت داره. بعضی از نوازنده‌ها انگشتاشون میزنن روی این قسمت از صفحه، یعنی در واقع قسمت پایینی و تاپا اینفریور داریم ما، تاپا سوپریور، یعنی صفحه پایینی و صفحه بالایی. ولی من این کارو نمی‌کنم. بعضی از نوازندگان بزرگ هم کار می‌کردن که من موافق نیستم از دیدگاه‌های خودم. یعنی به این حالت می‌زنم پولگار بعد انگشت می‌زنم روی صفحه. من میگم باید با همین حالت بره پایین بیاد بالا. ببینید اینجا رو، اینجا دست در واقع میاد روی هوا قرار میگیره، اینجا رو هوا من نگهش می‌دارم. ببینید اینجا رو، اینجا رفت رو هوا. مثلا من بخوام اینو بزنم اینجا رو به این حالت میزنم. حالا هر چی که هست دیگه، حالا هر ملودی که هستش تفاوتی نمیکنه، ولی بخوام مثلا ملودی رو بزنم خیلی قاطع و در واقع واضح سعی میکنم صداش رو در بیارم. برای مثال دقت بکنید که من در واقع خیلی جاها بعضی موقع ممکنه پولگارم رو ضعیف بکنم و قوی بکنم. این باعث میشه که داینامیک نوازندگی بهتر بشه. ببین اینجا رو مثلا برای مثال گهگداری خودم در نوازندگی هم امو میذارم سیستم یک، آیامو بیارم داخل، احساس میکنم این سونوریته بهتریه. من اخیراً به این نتیجه رسیدم. در واقع اخیراً دست برخی از نوازندگان دیدم که بچه‌ش هم پنهون مونده که این کارو انجام میدن. خیلی موقع‌ها میتونید قاطع بزنید همین رو، میتونید این رو با ام زیرسمیک آی بالا بزنید. اینو من توصیه نمی‌کنم در اوایل کار، بخاطر اینکه دست شما و کلوکاسیون شما کاملا به هم میریزه. لذا به این نکته مهم دقت بکنید. خب در مورد پولگار صحبت کردم. تکنیک پولگار یک از تکنیک‌های بسیار مهم گیتار فلامنکو و نوازندگی در واقع گیتار هستش. بازو روی گیتار قرار می‌گرفت. آیزیسمیک M0 دو تا بیرون موج عمود با گوشت و ناخن ضربه می‌زد. ضربات میتونه آپویاندو باشه، تیراندو باشه، گوشتی ناخونی باشه حتما. و عرضم به حضورتون که کاملا استدی. اگر در حالت فلامنکو میشینید بازم به همین حالت هیچ تفاوتی نداره.
اگر زیر پایی میذارید بازم به همین حالت هیچ تفاوتی نداره. دقت بکنید پولگارهاتون رو بسیار قدرتمند و جوندار بزنید. ممنون میشم اگه منو فالو بکنید، اگه منو در واقع سابسکرایب بکنید، به دوستانتون معرفی کنید، چون کارهای بسیار بسیار جذابی رو قرار هست که در کانال یوتیوبم قرار بدم و مدیاهای دیگه مثل اینستاگرام، فیسبوک و در واقع حالا کانال‌های دیگه. خیلی خوشحال شدم از اینکه وقتتون رو در اختیار من قرار دادید. ممنونم. من امیرسرار هستم. مرسی.